الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه بعد. من در درس گذشته درباره اعتکاف گفتگو داشتم و در شروط اعتکاف شروع کردم اما تکمیل کردن نتانستم. شروط اعتکاف سه شرط اساسی و بنیادی دارد. شرط اول است که اعتکاف از هر انسان مسلمان عاقل بالغ یا ممیز باشد، یعنی تمیز کرده بتواند بین حق و باطل یا تمیز کرده بتواند بین درست و نادرست پذیرفته می شود و درست است. فرق نمی کند که معتکف که در اعتکاف نشسته مرد باشد یا زن باشد. دوم شرط است که واجب و لازم است که معتکف از حدث اکبر یعنی از جنابت پاک باشد. در حالت جنابت نمیتواند در اعتکاف بشیند، چون که اعتکاف در مسجد است و داخل شدن معتکف جنوب در مسجد ممنوع است. شرط سوم در اعتکاف در مسجد می شود. امروز یک مسئله معرکت الآراء است که اعتکاف در کجا می شود، خصوصا در این زمانه که موسم کرونا است و مردم پریشان است. سوال میکنن که اعتکاف در کجا بشینیم؟ در خانه اعتکاف میشه یا نمیشه؟ جواب است که اعتکاف در مسجد میشود، در خانه نمیشود. که در آنجا اعتکاف در آنجا میشود که نماز جماعت قائم میشود. و بنابراین دو آیاتی که ما قبلا ذکر کردیم، ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد، که شما در حال اعتکاف در مسجد ها هستید. دوم است که پروردگار متعال فرمود ان طهر بیتی للطائفین والعاکفین، که خانه ما را اسماعیل و ابراهیم خانه ما را برای طواف کننده ها و برای معتکفین و برای رکوع کننده و سجده کننده ها پاک بکن. که در اینجا عاکف و معتکف در مسجد ذکر است. دوم است که افضل ترین اعتکاف آن است که در مساجد ثلاثه باشد، چون که در حدیث آمده اعتکاف نیست مگر در مساجد ثلاثه. البته ما صرف توجیه از این است که در عام مساجد غیر مساجد ثلاثه که مسجد الحرام، مسجد النبوی، مسجد الاقصی غیر از این اعتکاف در عام مساجد دنیا می شود. لیکن اعتکاف نشستن در این مساجد ثلاثه سیگانه یه افضلتر و برتر و بهتر است. فقط فرق است. دوم است که نزد اکثر علما اعتکاف بدون روزه هم درست است. یعنی یک نفر بر نفس خود لازم میکند میشینه در یک جای عبادت پروردگار خدا میکنه، روزه دار نیست. لیکن اعتکاف یا در نزد اینها چون که سنت است، از خاطر روزه گرفتن ضروری نیست یا واجب نیست. برای معتکف جایز است که خود را پاک کند، خوشبو هم استعمال بکند و لباسش پاک باشد، منظرش پاک باشد، مظهرش پاک باشد، شکل و صورتش آراسته و زیبا باشد. اعتکاف باید که از سه چیز باطل می شود. اول نزدیک شدن با همسرش قصدن، دانسته و بدون فراموشی، چنانچه الله تعالی می فرماید ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد، شما نزدیک همسرایتان نروین، با اونا نزدیک نشوین در حالی که شما در اعتکاف هستید. نزدیک شدن با همسر سبب بطلان یا باطل شدن اعتکاف است. دوم بیرون شدن معتکف از مکان اعتکاف خود بدون عذر شرعی. که عذر شرعی چیست؟ اگر معتکف از معتکف خود از مکان اعتکاف خود بیرون می آید، لیکن بنابر عذر شرعی، مثلا قضای حاجت است یا به خاطر وضو یا غسل یا به خاطر خوردن و نوشیدن، چون کسی نیست که برای از این خورد و نوش از این را مهیا و فراهم بکند.
در صورتی که فراهم کننده نباشد میتواند بازار برود یا از دکان یا از هتل اشیای خوردنوش خود بخرد و بیاید. و یا به خاطر علاج که علاج مرض شدید با او لاحق شدن معتکف شفاخانه یا پیش دکتر رفته میتواند بنابر مرض شدیدی که لاحق حال او شده است. همچنین مثلا زنا یا خانما وقتی که حیض میبینن یا خون ولادت میآید در صورت معتکف زن باشد در نزد اکثر علما اعتکافش باطل می شود. و این ما مختصرا درس اعتکاف و احکام اعتکاف برایتان بیان کردیم. از الله متعال توفیق هدایت می خواهیم که ما را هم عامل به این حکم شرعی بگرداند و دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی مسلمان ها را در حفاظت خود از مسائب و پریشانی ها نگاه بکند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.